حبیب خدا میگوید اگر کدام جوان یا کدام موی سفید یا کدام دختر یا کدام کمپیر اگر قرآن خوان باشد، روز قیامت اگر ملائکه های دوزخ او را گرفته در دوزخ هم که پرتایند، محترق او را دوزخ نمی سوزاند. حتی حبیب خدا چی میگوید؟ میگوید لو جعل القرآن فی اهاب ثم القی فی النار محترق. همینش برای شما باید بسنده باشد. در هر پوستی که، در هر دلی که اگر قرآن جایگیر باشد، دوزخ او را سوزانیده نمیتواند. خوش به حال اون جوانهایی که امروز قرآن خوان هستند. انا اونا را من جوانهای پهلوان و با غیرت میگم. خوش به حالتان که این بشارت های پیغمبر خدا در شما نازل هست. این از دعای پیغمبر خدا که از بدی چشم، یعنی بین چشمی که قرآن نظر نکند، از بدی زبان